تتایور چیز برای چی چنین نامیده شد؟ تتایور فالی نیک و فالی بد زدن است که در نتیجه چیزی دیده شده یا شنیده شده یا روزها یا ماها و یا چیزهای دیگر روی می دهد. چنین نامیده شد زیرا اصل فال زدن در بین عرب ها از پرندگان آغاز شده است. مثال آن پرواز پرنده است. فال زدن با دیدن بعضی پرندگان یا حیوانات ها به مثل زاغ یا بوم یا گربه سیاه. فال زدن با دیدن شخص معیوب. فال زدن در بعضی روزها یا ماه ها به مثل ماه سفر. فال زدن به بعضی رقم ها که بعضی از اهل بدعت با رقم 10 فال می بینند. اهل غرب با رقم 13 فال می زنند. فال زدن با شکستن چیزی و یا افتادن آن. فال دیدن با مناره ها و مکان ها. پس کدام تطیر من شده است؟ اون چیزی که از گذشته بر انسان است پس آن را بخواهد و یا با آن مانع شود. اما هنگام دیدن یا شنیدن چیز خوب یا بد در نفس خود چیزی پیدا کند، پس آن امریست که بر آن بدبینی و ملامت نکند، مگر آن که آن را همراهش فرستد و یا در اجرای آن ثابت باشند. سوال: آیا تطیر اعتقاد مسلمان را به طرف مایل خواهد کرد؟ جواب: بله، زیرا تطیر توکل به الله تعالی را ضعیف میکند و قلب بنده را به چیزی دیگری میبندد که نه آن فایده دارد و نه ضرر. سوال: آیا تطیر شرک اکبر است یا شرک اصغر؟ جواب: تطیر از شرک اصغر، یعنی شرک خرد بوده، آن خلاف کمال توحید است که آن بر ما واجب است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: تیاره شرک است، تیاره شرک است، تیاره شرک است. در حدیث دیگر آمده است که نه سراعت و نه پرنده. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: تیاره شرک است، تیاره شرک است، تیاره شرک است. در حدیث دیگر آمده است که نه سرایت و نه پرنده. هر شخصی که به بیماری تطیر گرفتار است پس بر او چی واجب است؟ بر او واجب است که به سوی الله تعالی توبه بکند. سنت است که او بگوید: پروردگارا، خیر نیست مگر خیر تو، تیاره نیست مگر تیاره تو و غیر تو معبود نیست. سوال: شخص مسلمان چگونه از نفس خود بیماری تیاره را دور میکند؟ یکم، توکل صادقانه به الله سبحانه و تعالی. دوم، با تقویت دادن ایمان و اعتقادش به قضا و قدر الله تعالی. سوم، با دانستن اینکه حرکت پرنده و یا چیز دیگر و ملک الله سبحانه و تعالی و به قضا و قدرش تأثیر ندارد.